سلام، اسم من سعید سبیک فاطمه رضوی هست و من امروز میخوام یه دونه جادو بهتون نشون بدم که یه برنامه جدیده هم داره. میبینید که این چنگال الان شکسته. میبینید؟ چنگال الان شکسته و الان من این چنگال رو درست میکنم. آجی ماجی لا ترج. نگاه کنید این چنگالم که الان درست شد. دیگه تا برنامه بعدیمون خداحافظ. لطفاً تا برنامه بعدی منم ببینید. دوباره سلام، من یه دونه جادو دیگه میخوام بهتون نشون بدم. اینجا رو شما میبینین که سفید دور من رو نگاه کنین. سفید، من روی صحنه سفید وایسادم. خیلی خوب، ولی الان من این صحنه رو تبدیل به یه صحنه رنگی میکنم. شما لطفا این صحنه رو ببینید. اینجا رنگی شده، حتی اینجا کل اینجا رنگی شده. خیلی خوب، ممنونم که این برنامه رو دیدین. لطفا به این برنامه هم لایک بدید. تا برنامه دیگه، خداحافظ.